برو ببین حمزه بیدار شده یا نه. من امروز برای رامیسا کیک درست کردم. میخوام حمزه براش ببری. عمو شما خوبی؟ چیه؟ دارو نه دارو نه، ما باید بیمارستان بریم پیش دکتر. سلام علیکم. سلام علیکم خاله. علیک سلام. به سلامتی از مارودی برگشتین. بله. شما دوتا کجا رفته بودید؟ جایی نرفتیم، فقط رفتیم یه دور با ماشین بزنیم. دروغ میگن. رفته بودیم پیش دکتر. فشار خونشون خیلی بالاست. واقعا شورشو در آوردید. آدم یه زنگ میزنه که حالم بد شده. مگه ما یه شهر دیگه رفته بودیم؟ اما نه خیر، شما اصلا به فکر ما نیستید مگه نه؟ و شما از قیافه که خیلی عاقل به نظر میرسید نمیتونستین خبر بدید؟ ببخشید من؟ آره شما. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.